سلام. خوبی؟ الو قربان هست. آقا من صحبت کردم، کسی با تو موضعی نداره ها. چی؟ کسی با جناب عالی موضعی نداره ها. نه کسی موضعی نداره با ما، من که گفتم. آره پس چرا این مطلب زده بودی؟ زشته بابا، الان همه میدونن تو با من رفیقی، بعد من خراب میشم. نه داداش مشکلی نداره، ولی خب خبر مهم و موثقی به دست من رسیده. الان خدا شاهده من با شریکم هم صحبت کردم، خب اونم میگه که حتما باید یه پولی بگیری پاک کنی، اینجوری نه اصلا پاک نکن. پول و مولا زشته. من صبح من کرده بودم بیای پیش آقای چیز. فقط ببین اگه برای پاک کردنه میتونی یه پولی ازشون بگیری برای من، اوکی کن. نه من برای چی من دلالم این کار بکنم؟ اصلا شأن من نیست اینجوری زنگ بزنم. من میخواستم به ارتباط نزدیک بکنم. مگه من دلالم که زنگ بزنم بگم آقا پول بده این کارو بکن؟ تو ببخشید من هنوز نشناختی ها آقای حقیقی؟